با سلام به شما بینندگان گرامی تلویزیون راه کارگر، رضا رئیس‌دانا هستم و برنامه امروز رو تقدیمتون میکنم. مهمان امروز ما عبدالرضا شکوهیه که ما اون رو به نام شهاب شکوهی میشناسیم. شهاب شکوهی از فعالین سازمان ما از زندانیان سیاسی دو نظام شیخ و شاه، از جان به در بردگان قتل عام زندانیان سیاسی زندان گوهردشت در تابستان سال 67 و از چهره‌های شناخته شده خانواده‌های خاوران. رفیق شهاب در 83 جلسه محاکمه حمید نوری یا عباسی در استکهلم سوئد در تاریخ پنجشنبه 18 فروردین 1401 برابر با 7 آوریل 2022 شرکت کرد و از مشاهدات خود در زندان گوهردشت در مقطع اون قتل عام خونین گفتگو کرد. توجه شما رو به این گفتگو جلب می‌کنم. رفیق شهاب، ضمن سلام و خوش آمدگویی و تبریک از طرف خودم و همه رفقا به عزم و اراده و پیگیری در امر دادخواهی و حضورت در دادگاه، اولین سوالی که تو ذهنمه و با اون میخوام پرسش رو شروع کنم، چیزی موجب شد که تو 3 بار پیاپی از انگلیس به سوئد بری و سرانجام در 3 بار در مقابل دادستان، وکلای مشاور و وکلای مدافع متهم قرار بگیری و سوالهای اونها رو پاسخ بگی؟ منم سلام میکنم به شما رفیق رضای عزیز و به همه بینندگان و شنوندگان محترم تلویزیونتون. حقیقتش اول که توضیح بدم، شما تو معرفی من گفتید از فعالین خانواده خاوران. میتونم از فعالینی باشم که خانواده خاوران منو میشناسن، ولی خودم چون توی اونجا توی خاوران به ویژه نبودم، خب نمیتونم چنین ادعایی رو داشته باشم، ولی همیشه همراهشون بودم و کمکی اگر میتونستم انجام بدم حتما انجام دادم. در مورد اون مورد در واقع 3 بار رفتن، خب قاضی هم حالا به شوخی به من گفت که تا سه نشه بازی نشه. میخواستم یه جواب کوتاهی بدم، جوابم این بود که میخواستم بگم که اگه شما هنوزم فکر میکنید آماده نیستید یا چیز نیست، من میتونم برم و برگردم. این آخر جدی هم میخواستم بگم، چون این موضوع به عنوان یه دین به گردن ما هست. 100 بارم اگه من میرفتم و میومدم، بازم به هر حال این وظیفه رو داشتم که حالا یک موقعیت استثنایی و تاریخی فعلا رخ داده و من تو اینجا یه وظیفه دارم باید انجام بدم. من در تمام این رفقامو که همراه ما بودن و تمام افرادی که توی جنبش به هر حال دست این رژیم جنایتکار از بین رفته، یه جورایی به گردن ما حق دارن و از اونا ویژه تر خب خود خانواده هاشون حق دارن. ما حالا برای یک مثلا رفت آمده که خیلی هم مهم نیست، فشار حالا میاره، خسته میکنه، ناکار زندگی، خیلی چیز آدم میفته، ولی به هر حال اونقدر مهم نیست برای من که بخواد چیز با این مهمی رو، در واقع وظیفه با این مهمی رو من بهش توجه نمی کردم. تو زندانی دو نظام هستی. در نظام پیشین کی دستگیر شدی؟ کجا و چه حکمی بهت دادن؟ در کدوم زندان ها بودی؟ و همچنین بعد از انقلاب کی دستگیر شدی؟ کجا و چند سال حکم گرفتی و کدوم زندان ها رو پشت سر گذاشتی؟ حالا
خود این زندانی تو رژیمم خودش یه داستانی شده. الان هم انقدر دیگه بنا به این رای گیری هایی که اخیرا صحبتش هم هست که رضا پهلوی نمیدونم فلان مقدار رای برده، دیگه یه جورایی برای عده زیر سواله که الان نظام پهلوی تو دیگه اونجا اون موقع چرا رفتی زندان، یا تقصیر شما بود که رفتید خلاصه کار به اینجا کشید. البته یه توضیح خیلی کوتاهی من بدم که متاسفانه حالا چون به قول لورا زمین صفر شده و دیگه خیلی اوضاع خرابه، دیگه همه اونا میگن گاو و چشم گاو میبینه و هر حال اوضاع رو میندازن گردن نیروهایی که صادقانه تلاش کردن در جهت همون چیزهایی که مردم میخواستن، خواسته های مردم، تلاش مثلا بیشتری کردن، حالا به زندان افتادن، کشته شدن و همین، حالا الان مقصر قلمداد شدن. انقلاب دست کسی نبوده، انقلاب و همون رژیم گذشته به وجود آورده و ماها فقط میخواستیم در این جهت مناسبتر این انقلاب بره به سمت منافع مردم، حالا ازش تونستن اینا ازش سوء استفاده بکنن و در واقع بزدیدنش و به این روز انداختنش، یه ما مقصر نیستیم. من حالا یه دیگه ببخشید اضافه گفتم، من سال 53 دستگیر شدم، اولای سال 53، 15 سالم بود، هنوز 15 سالم هم کامل نشد که دستگیر شدم. بعدم که یه دادگاه ما رو بردن و 6 ماه اول زندانی دادن و به خاطر سن پایین، البته زیر 18 سال بودن، بعدم بردن تهران شهرستان حکم دادن. دو تا زندان هم البته دیگه شهرستان عوض کردیم و یکی شهرستان، یکی هم مرکز استان، و بعدم بردن تهران زندان قصر رو و اونجا مجددا محاکمه کردن که در واقع یک سال ما زندانیمون تمام شده بود و طبق قانون که بالاخره اون موقع قانونی وجود داشت، قانون یه آخوندی که بیاد بشینه و همینطوری گوراگور برای خودش نظر بده و حکم بده و اینا نبود، بالاخره یک قانونمندی بود، کتاب قانونی بود یا حساب کتاب های ظاهری برای وجود داشت. ما رو بردن ستاد ارتش و یه حکم یک ساله به ما دادن. بر اساس قانون ما 10 سال باید حکم میگرفتیم، ولی چون زیر 18 سال بودیم یک سالش دادن. یک سال دادن جالب بود که تو همین دادگاه تعدادی ارتشی های گردن کلوف و سرهنگ و نمیدونم چیزهای مختلف و اینا رئیس دادگاه بودن، یا ستاد ارتش بود، نصف این جمعیت که داشتن در واقع خود داشتن مخصوصا صادر کنن اینا خواب بودن توی موقع که داشتن صحبت میکردن، یعنی عملا اون هم یه چیز فرمالیته بود و خود وکیلم مثلا وسیکیل تسخیری که ما داشتیم همش چونه میزد که اگه پول بدید مثلا ممکنه مثلا چیزی تو کنیم، معافیت کنیم، یاد مثلا خب نگیرید، یعنی اصلا داستان پول و حرفا بود. به هر حال ما رو برگردون زندان و عملا چون ملی کشی اون موقع رایج شده بود سال 54 بعد از کشتن رفقای بیژن جزنی و 8 نفر بقیه، یه مقداری جو سنگین تو زندان هم حاکم شده بود، ملی کشی یه مقداری رواج پیدا کرده بود که ما عملا جز ملی کشا شدیم و یه چند ماهی هم اضافه خلاصه موندیم تا بعدم ولمون کردن. تو این رژیم کی دستگیر شدی و کجا و چند سال حکم گرفتی و چه زندانهایی رو توی این رژیم پشت سر گذاشتی؟ من رفیق رضا، من اینا رو میگم ولی شما هر جایی که دیدید که چون زمان شما بر محدوده یه زمانی چون من متوجه ممکنه نباشم، دیدید که مثلا لازم نیست مثلا ادامه بدم، حتما یه تذکری به من لطفا بدید. من سال 60 در موقعی که داشتم یک مقداری مثلا اسناد داخلی یا حالا بگفتم بهش ملات در واقع داشتم به سمت جنوب می بردم برای بچه های جنوب عنوان پیک، و یه راه قم قطار دستگیر شدم. خب من نمی شناختم و اول سال 60 هم بود و فضای مقداری باز بود به نسبت، بس می شد اونم اینا، منم خود رسما می گفتم چپم و توی زندان و
و دفاع میکردم و موازه و و این چیزا هم که گرفتن من بردن یه دادگاهی، یه آخوندی بود و حکم 3 ماهه به من داد به خاطر این ملاعات هایی که داشتم، هرچم که گفتم اصلا این مال من نیست و من به من ربط نداره های حرفا، ولی حکم 3 ماهه به من دادن. منتها یک کمی بعدش خورد به سرکوب شدید 30 خرداد، سرکوب که خب از اول وجود داشته ولی توی 30 خرداد یه طرف در واقع اوج وحشتناکی گرفت توی زندان و فضا بسیار سنگین شد. تعداد نزدیک 30 تا 30 خورده از بچه های اساسا مجاهد، 1-2 تا هم چپ داشتیم، مجاهدین دستگیر کردن آوردن تو زندان که همه هم خود نوجوان بودن دیگه، ولی دستگیر کردن چون زندان توی قم کلان فعالیت مجاهدین خب اونقدر شاید مثلا اگه هرچی هم بوده که تعداد زندانیش اونا بودن. و اولش یه کسی، یکی از اینایی که دستگیر شده بود آورده بودنش، خب جز این بچه های زندان و حرفا میدید که مالا من بعضی جا مثلا من اولا نماز به ماسک که نمیخوندم که علیه چیزا نبودم، بعدم دفاع میکردم گاهی خود تو بحثا مثلا اینا از نظرات و اینا نظرات تشکیلات خودم یا چپ کلا. این خلاصه یه دفعه دادگاه شروع شد، شاید مثلا یه کمی دیگه ما نکشید، دادگاه شروع شد و دادگاه رو که بردن، حالا ما اسمش میذاریم مثلا حیف کلمه دادگاه که آدم در مورد جمهوری اسلامی بخواد بگه، اصلا یک چیز وحشتناکی. حالا من نمیدونم این محکمه، حتی محکمه هم اسم خوبی نیست براش، یک چیز دیگه است. این بردن یک آدم دیوانه به نام عندلیب که کشتار وسیع توی زندان شیراز انجام داده بود، اینو بردن کردن حاکم شهر که یه آخوند جوان دیوانه واقعا. فقط این اسم و اینا رو میپرسید و به قیافه آدم میخندید، یعنی مسخره میکرد که داری میری اعدام میشی. و همه کسانی که بردن، گروه گروه 5 نفره 4 نفره 6 نفره بردن، اصلا بر نگشتن، همه رو اعدام میکردن، یعنی اصلا غیر از این حکم نمیداد. به هر حال نوبت قبل از من یه پسر رو بردن به نام علی شریعت مداری، یه پسر یا آدم مطرح و معروف قوم بود، یکی مسئولین قوم بود، اینو بردن اعدام کردن. و خب پدرش به هر حال آدم با نفوذی بود توی چونی، مثل که سالا سرستای کرده بود اینا، توی نماز جمعه اردبیلی برگشت گفت که آره اشتباهاتی شده و نمیدونم یه حرفا، ما سعی میکنیم حواسمون رو جمع کنیم و اینا، حتی اشاره به این مسئله کرد و اینو بلافاصله این حاکم شهر رو برداشتن که اون موقع ما رو برد دادگاه، یعنی همه ما رفتیم، منتها ما آخرین گروه بودیم. روی قبر این پسر نوشتن شهید، یعنی پذیرفتن که مثلا اشتباه شد برای اعتبار پدرش یا هر چی بود، بالاخره اینو قبول کرد. گروه ما که یادم میگم 4 نفر یا 5 نفر بودیم که واقعا هم دیگه او بچه هیچ کاری نکرده بودن، واقعا اگه کاری بود مثلا من بودم که حالا شاید یه کمی مثلا وابسته سازمانی فعال نسبتاً فعالی داشتم، به هر حال منم حکم اعدام داد همون چیز، ولی حکم ما متوقف شد به خاطر عوض شدن. و بعد یه مدتی هم گفتن که فعلا حکمی که گفتن ابده، هیچونی چیزی گفتن چون رسما که حکم نمیدادن، گفتن ابده، باید بمونی تا بالاخره ببینی چی میشه. خب یک سالی ما موندیم و تو مخصوصا شهرستان خیلی شروع کردن به حالا یه ذره فضا هم چوز میشود، اینا شروع کردن به مرخصی دادن به زندانیا. منم مسئول زندان، مسئول اون قسمت ها بودم. برای تو یکی از این موردهایی که اون دادیار میرفتیم اونجا درخواست همون رو میدادیم و اینا، که اون مسئول زندان بود در واقع، من بهش گفتم که منم به من مرخصی بدید برم خانوادرم، مثلا مادرم مریض و فلان های داستان ها برم ببینم. گفت که تو گفتم که من نماینده زندانی هم، به همه اعتماد دارن. گفت نمیشه. گفتم من زندان نماینده زندانی هم، زندانی هم میشناسن منو دیگه، به هر حال قبول کردم من آدم هر چیزی نیستم و این حرفا. گفت تو نماینده ضد انقلابی، نماینده ما نیستی. خلاصه هیچ چیزی نکرد، ولی من تا بعد اون یه نامه مثلا خانواده آوردن و ساختگی و این چیزا که گفتن که مثلا مادرش توی سی سی او بیمارستان و این داستان ها،
بالاخره ای پذیرفت که ما یه مرخصی بده بریم برم تا بیمارستان برگردم. من که رفتم اون بر نگشتم و دیگه تا سال 62 که مجددا ادامه بدم. بله آره شاب جون بگو. بله سال 62 مجددا من توی معاصر تو مثلا من توی قسمتی از تشکیلات فعالیت میکردم که مورد معاصره قرار گرفتم. بچه های ضربه خورده بودن به من رسیدن و خواستم در برم و معاصره در بیام. تیر زدن گرفتن من گرفتن و بردن مثل همین کمیته مشترک یا هم 3000 میگفتن که الان شده تو چیز توحید نه چیز اسمش عبرت موزه عبرت هیچ چیزی درست. آره بعد دیگه اونجا یک مانیمه خب دیگه معلوم بود دیگه یه کسی زخمی و برای نمیدونستن کیو میدونستن یک کسی هست مثلا به نظر خودشوانی دقیق نمیدونستن خلاصه میزدن برای گرفتن اعتراف و نمیدونم یه حرفا که دست من عفونت کرده شدت بعد طوری که دیگه دیدم که نمیشه ادامه داد اصلا به شدت سیاه شده بود و بو کرد حقاً بو هم میداد و اینا بردن پیش پزشک داخلی اونجا گفت ما کاری نمیتونیم بکنیم ببرید اوین. منو بردن اوین پیش همین شغل اسلامزاده پزشک شاه که اونم نگاه کرد و گفت که این دست باید قطع بشه و من اینجا وسایلشو ندارم ببرید بیمارستان. منو بردن بیمارستان نجمیه که دست هم قطع کنن. رئیس بیمارستان یه آدم کرواتی بود اون موقع خیلی عجیب بود. معلوم یه متخصص بود که بهش احتیاج دارن. اینا گفتن این دست رو باید قطع کنیم و گفت که من قطع نمی کنم. من اینو باید بررسی کنم اینطوری نیست که همینطور شما بگید. برای دعوایی هم شد بین اونا زنگ زدن به کمیته مشترک و برحال اونجا گفتن بذارید به وقت خودش دیگه چیز نکن. اونم منو به وصف بست به آنتی بیوتیک و خیلی چیز کرد ولی 3 روز منو تو اونجا نگه داشتن با دستبند به یه دستم مثلا به تخت و یه نگهبان دو تا نگهبان داشته بودن. جلو درم نوشتن بیماری عفونی و بعدش هم دیگه گچ گرفتن و به سرعت سعی کردن بیارنم و بردن و ادامه دادن و بعد اونم دیدن که مثل نمیدونم چیزی دلیلی فرستادن اوین و اوین دوباره از نو شروع شد چون اون دست سپا بود این دست داستانی بود در واقع از نو بازجویی و سبت زدنا و نمیدونم این داستانه شروع شد از جمله این که من رو بردن بستن به در که اون موقع تقریبا برای یه بخشی از زندانیا که اون موقع میگرفتن و اینا از جمله زندیات یوسف آلیاری حسین قاضی اینا من دیدم اصلا و یه خانومی که نمیشناختم اونم یه کیترا بود شبانه روز میبستن دیگه یعنی یه دست رو میبستن به در جایی که نتونی بیای پایین بشینی یا هرچی و این داستان ادامه داشت. حالا من 11 شبانه روز بود ولی یوسف که بعد توی فاصله کوتاهی تونستم ببینمش صحبت کنم 15 شبانه روز تو در صورتی بودی طفله که پاهاشم به شدت مثلا عفونی بود و عفونت اصلا رفته بود بالا و خیلی هم براش خطرناک بود و حالش اصلا خیلی خراب شد و دوباره بردن بیمارستان و از تیکه های رونش بریده بودن زدن به وزن کردن به کف پاش که کف پاش مو داشت من میگفتم به شده مثلا کف پات مو در آورده و گو از سر اسلام عزیز هر تنه به یکی از این پاسترها که کلمه اسلام عزیز به کار می‌برد. به هر حال بعدم باز کردم بعد از 11 روز بعدن حساب تاریخ ها رو کردم و نمیدونستم 4 روز خواب بودم و نمیدونم بعدش هم که انداختن تو سلول من ترمان جیره قضاییم نصف کرده بودن یعنی هر جوری که اینا میتونستن داشتن فشار می که خورد کنن اعتراف بگیرن یا هرچی. بعد اونم که تو یکی از این مراحل هست که میبردن مرتب میبردن بازجویی و بیشتر بازجویی اعصاب خورد کن و در واقع چیز کردن بروندن آدم ها. یه روز منو برگردوندن از در یه سلولی داشتم رد میشدم من توی ردیف 50 بودم که تش 58 بود اولش هم من میزیم 51 و 52 اینا شروع میشد جلوی سلول 53 که رسیدم پاسداره من گفت که چرا یه دفعه اعتراف نمیکنی؟ برادرت اعتراف کرده همه چیزو گفته تو چرا چیز کردی؟ من البته اون موقع واقعیتش نه از یاد زنده یاد چیز مقصود فتی تو یه لحظه شنیدم که
حالی اینا رو بچه ها رو گرفتن، نمیدونستن تا اون موقع. بعد اونجا مشکوک شدم به این حرف زدن علی منظور برادرت علی رضا شکون. بله بله. بعد منم بلند بلند گفتم که من اگه خوب چیزی دارد چیزی اگه فکر میکنید که اعتراف کرده خوب بیاریدش رو برو کنید دیگه. بعد پاسره همین زد پس گردنم گفت که تو انقدر اعتراف چیزش قبولش داری که فکر میکنی که مثلا چیز نیست یه طوری حرف میزنی. گفتم والا علیرضا خدای منه خیالت راحت کنم که دو تا زد منو آورد انداختن تو سلول. بعدم متاسفانه بعد یک کمی دوباره منو برگردوندن تو اون سلول که بوی علی رو میداد همه چیز و فهمیدم اونجا بردن برای اعدام. آره دیگه تا یه مدتی که بعدش من الان کمی کلی گفتم تا ما دیگه برگردوندن توی بندای مثلا در اتاقای دربسته چند نفره اینا. بعد چه سالی رفتید گوهردشت شاو جان؟ حالا آره گوهردشت که من آخرایش یعنی ماها رو اوینی ها رو اصطلاح سال 66 بودم دیگه. اون موقع تصور من این بود که همه رو بر اساس خود جدا کردن و برای اساس دارن میبرن، ولی بعدا دیدم نه خیلی آدم مثلا مخلوط هم هست. من نمیدونم دقیقا معیار بر چه اساسی بود و چه جوری جدا کردن، ولی یکی او جمع چیزا قسمت ها که جدا کردن متوجه شدم خود چیزا بودن دیگه، ملی کشا بودن، کسانی بود که حکماشون تمام شد اونا رو قطعا مثلا جدا کردن بیر. ولی خود تو هم اونجا بودی و من نمیدونم حکمای ما نسبتا نزدیک به هم بود ولی چرا. من سال 64 اینو بگم، سال 64 رفتم دادگاه و که دربسته بود تو اتاق دربسته بود منو بردن دادگاه و دادگاه همین نیری بود یه رئیس دادگاه و یه میرزا بنویسی هم اونجا نشسته بود. برگشت گفت که اسم مشخصات رو خوند و بعد گفت که میدونی برادرت معدوم شد، کلمه معدوم رو بکار بود. گفتم که متوجه نمیشم چی میگی. گفت برادرت معدوم شد تو رو هم میفرستیم پیشش مثلا یه چیزی، حالا دقیقا نقل رو مزمون میکنم میگم میفرستیم پیشت بعد میفهمی مثلا. گفتم برام هیچی مهم نیست. گفت برو کم شد تموم شد همین دادگاه مثلا دادگاه من. اومدم و یه کمی بعدش درگیری بین توابین و زندانی ها خیلی بالا گرفته بود سال 64 که بازم من با یه توابی درگیر شدم و توابم شد دیگه خیلی توهین کرد و اینا بردنم اون دادگاه پیش مبشری. بازم اونم من پتش میگذارم برای منظورم هی همی جمعیدیم دادگاه و بزن بزن و سلول و این چیزا رو داشت تا 66 که به هر حال ما رو انتقال دادن میگوهردشت. ممنون شهاب جان. تو شهادت تو دادگاه گفتی که گزارت به آمفی‌تئاتر و حسینیه مرگ افتاد و همه ابعاد جنایت رخ داده در سالن اعدام گوهردشت رو در کنار تلی از دمپایی‌ها و تنابدار دیدی. میخواستم هرچند ناراحت کننده است ولی میخواستم اون فضا رو خودت برای بینندگان ما توضیح بدی. ولی حقیقتش همون ده شهریور اینا نه شهریور کنم که ما رو از در واقع بند صدا کردن به بیرون، همین ناصریان و لشکری جنایتکار بودن یه دم در واسطه بودن با چند تا پاسدارم دورورشون. یه لشکری اومد اسمارون خون زنده یاد مصطفی به ما قبلش اخطار داد با اگه سوالات ایدئولوژی کردن حواستون باشه. یعنی ما قبلش به خاطر بالاخره یک ماه قبلش اعدام‌ها شروع شده بود وقت خبرای پراکنده می اومد یست بحثا و صحبت‌های می کردیم. به هر حال تصمیم قطعی که چی بگیم به طور مشخص نبود، ولی بیشتر نظر این بود که بگیم نظری نداریم تو ببینیم اونا منظورشون چیه یا چه برخوردی بکنن. چون برای ما روشن نبود. یه طرف میگفتن اعدام دارن میکنن، یه طرف حتی میگفتن اعزام میکنن مثلا تو مرس به ما میرسید، برامون خیلی روشن نبود و باورمون هم نمیشد که بخواد همینطور راحت ببرن این همه انسانو که حکم دارن تعلیمشون روشنه
اسیرن، بعدم اصلا تو هیچ چیزی نبودن. حالا این اصلا عادلانه که نبوده که بخواد مجاهدین رو به این شکل وحشتناک بکشن، ولی به ویژه دیگه چپ ها که اصلا تو جنگ هم نبودن، توی نمیدونم چیز جنگی با رژیم نده، تو زندان بودن. همه گروه هایی همه مثلا خود گروه هم دیگه بیشترشون ضربه خورده و اینا، اصلا نیروی جدی و خطری نبود برای رژیم. ولی وقتی که جنایت شروع میشه یا نمیدونم این قلتک مرگ در واقع شروع میشه، اصلا ظاهرا هیچی رو مثلا ازش نمیگذره. به هر حال ما رو صدا کردن بیرون و یکی گفتن که خب مسلمانی تو، همین سوالاتی که به تو رو میکنن مسلمان اینا، ما رو اونایی که گفتن که مثلا مسلمانی میگه تعداد محدودی بود برگردوندن تو بند، ولی بیشترمون گفتیم نه نیستیم و اینا، بردن بیرون که زنده یاد صادق و جعفر توی ما با هم میرفتیم پشت سر هم دیگه، ما رو نشوندن یه جا و بعد یه مدتی اون دوتا رو صدا کردم بردن و اونجا من هیچ میشنیدم چپ و راست ولی نمیفهمیدم منظور چیه. بردن توی همون جایی که در واقع محکمه‌ای که داشتن در واقع دادگاه مرد بود، در واقع بردن اونجا و برگردوندن. من البته هنوز نرفته بودم، نشسته بودم که اینا اومدن نشستن کنار من، پاسدار رو نشوندن. بعد یک کمی دیگه ناصرین اومد صدا کرد، گفت که اسمشون رو خوند و گفت بلند شید. تا جایی که یادم نیست که اومد جعفر بود یا ساده بود، من گفت که به اصطلاح میشناسه، از قبل میشناخته، یعنی پدرش میشناخته و خود این خانواده رو میشناخته ناصریان. بعد گفت بلند شن. پاسدار گفت که حاج آقا اینا برادرم، گفت هر دوتاشونو ببر و دوتاشونو برد به سمت تر چیز که من بعدم فهمیدم که این در واقع اونجا بچه رو متاسفانه دار میزن. آره دیگه بالا بعد من دادگامو چون دادگاه توضیح دادم رفتم و در واقع من اولین حکمی که گرفتم شلا بود، به خاطر حالا اینکه دارم یه دروغ میگم، دارم توهین میکنم، نمیدونم به آخوند و حرفا، من رو بردن شلا زدن و شلا تقریبا یه ذره دیر وقت شد، شاید مثلا نمیدونم 4 و 5 بعد از ظهر، 3 و 4 بعد از ظهر، نمیدونم چی بود، ساعت نداشتیم. منو برد شلاق زدن و بعد همینطوری کشان کشان بردن به سمت اون پاساره، برد به سمت در همین آمفی‌تئاتر که ته سالن اصلی بود. اونجا درو باز کرد و گفت که برو تو. همون لحظه که درو باز کرد گفت اینجا کسی نیست، تاریک بودیه. گفت واس، اصلا معلوم بود که خودش هم تعجب کنه، هول شد. گفت که واس همینجا تکون نخور. گفتم من که حرف نزدم. رفت بلافاصله که این رفت، خودم زندگی دیگه ده. یعنی ما اصلا کارمون این بوده، همیشه توی زندان خاطر هم کلی کتک خوردیم که سرمون رو آوردیم بالا و نگاه کردیم به اطرافمون. برای سرم آوردم بالا یک کم نگاه کردم، یک کمی نور تو پایینا بود، چیز که نزدیکای سن بود و اینا، اول دیدم که یه دمپایی به نظر اونجا هست و بعدم لباسایی رو ریخته و تله اینا ریخته و ناخدا سرم اومد، ناخداگاه سرم رفت بالا دیگه. سرم که رفت بالا تناب دیدم دیگه، 6 تا تناب آویزون تا جایی که تو ذهنمه آویزون و خب تناب لرزید. یعنی اصلا آدم دیگه وحشت میکنه که اوه چه کشتاری دارن میکنن، پس این همه بچه های ما دارن نبین میرن. که همون موقع پاسدار پشت سرم یه دفعه رسید، کجا رو نگاه میکنی؟ گفتم من جایی نمیبینم، تاریک. منو برد توی اپلا که یادم خیلی به سختی میرفتم بالا، اپلا رفتم بالا توی یکی از این سلولا انداخت در بست. خب دیگه تو افکار خودم داشتم همینطوری میچرخیدم که چی به چیه، نمیدونم چند ساعت طول کشید که صدای کامیون شنیدم. بلند شدم از خودم یه مقدار کشیدم بالا به سمت این پنجرهایی که کرکره داشتم و کرکرهاشون هم معمولا زندانی ها دستکاری میکردن، کج میکردن نمیدونم که یه ذره میشد بیرون رو دید. لای اونا که نگاه کردم کامیون رو دیدم، کامیون رو دیدم با یه تعدادی لباسایی مثل سمپاشی و اینا و این کسی هم که سمپاشی داشت میگرد. بعد اون تعداد داشتن یه چیزای گونی های مثل چیزای تو پتو پیچیده یا ملافه پیچیده اینا مینداختن توی کامیون.
که خب اصلا افتادم دیگه، از در واقع بدنم لرزید، افتادم، گفتم بس هنوزم تو ناباوری که اصلا مگه ممکنه آخه اینطوری اصلا راحت آدم رو بکشم، هنوزم میگفتم نه ممکنه نباشه. یعنی آدم همیشه با خودش این حالت رو داره. که بعدم که اومدم یعنی تا صبح همینطوری با خودم کلنجار میرفتم. اگه شما چیزی دارید میخواد بگید تا من ادامه بدم. نه دیگه سوال بعدی رو میپرسم. خیلی ممنون که توضیح دادی. سوالی که به عنوان پرسشگر ذهن من رو گرفته اینه که در ادامه در واقع صحبتهای شما سو یادآوری زنده یاد رفقایی که ما داشتیم و در سال همون 67 تو زندان گوهردشت در واقع اعدام شدن، در برابر شهادت همه شما چپ‌ها از دیدن رفقای ما در اعدام‌های 67 گوهردشت و اعلام قطعیت اعدام اونها مثل عادل طالبی، حسین حاج محسن، مصطفی فرهادی، جعفر و صادق ریاهی، دیگران و دیگران، تلاش وکلای متهم مانند خود متهم حمید نوری در اساس منکر زندانی با ویژگی و مشخصات گوهردشت هستند. فکر میکنی یا در واقع این انکار رو چجوری ارزیابی میکنی؟ حالا انکار که طبیعیه، اونا میدونن چه خبره و وکیلا که پول میگیرن که راست و دروغ بگن، دروغ رو راست بگن. متاسف این چنین وکیلایی که در واقع برای پول کار میکنه و این نوع وکیلایی هم که نوری و امثال اینا دارن، خب مثلا وجدان پجدان تو کار نیست، اینا وظیفه کاریشون و پولیشون اینه که بیان یه چیزی بگن، اینه که اصلا دنبال این میگردن که یه حالا تناقضای خیلی خیلی پیش با افتاده، چون در اساس ما تناقض روی چیزای محتوایی نداریم. تناقضا ما مربوط تاریخ ها و نمیدونم جا به جایی ها اینا که خب بعد 33 سال طبیعیه که آدم اسما رو نمیدونم بعضی چیزا رو مثلا فراموش کنه، خیلی امر طبیعیه. و اونا میان اینا رو میگیرن که بالاخره بگن یه کاری داره میکنی، تلاش خودشونو میکنن و اونا طبیعیه کار بکنن. ولی چیزی که من از چشمای در واقع عباسی یا نوری یک لحظه دیدم ضعف و استیصال بود. اصلا یک ذره احساس کردم التماس تو چشم خودم. این لحظه فکر کردم گفتم این همه جنایت، این همه کارا شما کردید که به این روز که افتادی اینطوری بشید. همشون هم میتونن، یعنی حالا یه روزی امیدوارم گرفتار بشن که میشن، حالا فکر میکردن نمیشن ولی نمونهش این. و میبینیم که وقت چقدر اینا آدم ها ضعیف و ناتوانی هست. وقت اینا رو مقایسه کنیم در برابر جوان های تو جنبش بودن، بچه سال بودن، وایستادن، شجاعانه وایستادن جلو اینا، رفتن اعدام شدن ولی خم به ابرو نیاوردن یا از موازشون دفاع کردن. اصلا قابل باور نیست. باید ما اصلا این چشمای عباسی رو لحظه من نمیدونم چجوری توصیفش میتونم بکنم، ولی واقعا استیصال و بدبختی توش دیدم. یه پرسشی داشتم در مورد زنان مجاهد. تو دادگاه گفتی که درباره اعدام زنان و مسئله باکرگی اونا با دو تا پاسدار، یکی عادل و یکی دیگه، صحبت داشتیم. از خواستم بپرسم این اعدام ها کدوم بخش از زنان رو تو زندان در بر میگرفت؟ زنان مجاهد فقط یا زنان چه؟ ببین بر اساس حکمی که در واقع اینا حالا حکم اولیه به سلابش میگن، اینا در واقع فتواشو گرفتن از خمینی و میخواستن در واقع زندانیا رو بر این اساس، چون بعد توجیهات شرعی برای حداقل دوروریاشون داشته باشن. اینا همه کاراشون همینطوری، حتی شلاق هم که میزدن تو زندان میگفتن حاکم شهر حکم داده مثلا 50 ضربه بزنیم، 30 ضربه بزنیم، 20 ضربه. یعنی همه چیز رو توجیه شرعی برای خودشون میکنن، مثلا قانونمندی چیز سیستمشون. برای اساس اینا مثلا حکمی که به زنای چپ دادن اعدام نبود، در واقع زیر فشارهای مختلف از جمله شلاق زدنهای مختلف، حالا تو اسلام گفتن نمیدونم لباس خشن باید بپوشن نمیدونم، ولی یک جوری
همون بینش زن ستیزانه ای که وجود داره در مورد چپ ها اعمال کرده، یعنی زن ها مثلا عددی نیستن، ما اعدامشون هم نمی کنیم، یا زن ها مثلا پایین تر از مرد ها هستن، مرد ها رو اعدام می کنیم یا زن ها رو نمی کنیم. خب این بینش از اون جا نشأت می گیره اساسا. برای اساس چپ ها رو اعدام نکردن جز مورد های استثنایی، ولی خب خیلی فشار می دونم به یه تعدادی خیلی فشار رو بردن زدن اذیتشون کردن. در مورد مجاهدین اولا اینو توضیح بدم، اون چیزی که من شنیدم که یک پاسدار فروشگاه بود، مسئول فروشگاه بود و یه پاسدار دیگه که داشتن حرف میزدن، یه شنیده است. من نه زنای مجاهد رو زندان دیدم، یا میدونم چند نفر، نمیدونم چی بودن چی نبودن، ولی میدونم که خب بالاخره طبق شنیده ها این همه مجاهدین یا نیروهای دیگه خب متاسفانه تعداد قابل توجه و وحشتناکی از همه رو اینا رو کشتن. چیزی که اونا داشتن میگفتن پشت در، در واقع نمیدونستن اونا تو هم داشتن میگفتن، اون براش سوال شهری به وجود اومده بود که مثلا این زنایی که ما داریم از تناب میاریم پایین کبود شدن، معلومه خفه میشن، آیا شرعن این مثلا یا مثلا اینا بعضا ما میدونیم که شوهر نکردن، ازدواج نکردن، آیا در اسلام مثلا این اصلا براز شرعی درست یا نه؟ اینا براشون سوال شده بود. حالا من اینو شنیدم، ولی یه توضیح من اینجا دارم، این که الان ما مثلا بیایم اینو زیر سوال ببریم که زن تو اسلام دستور مستقیم تو اسلام نیست که مثلا زن اسیر و فلان یه حرفا رو مثلا تجاوز بهشون باید بکنن یا نمیدونم شهر هم چیز کنن. ما اولا مورد زیادی از خانواده و اطرافیان و اینا همیشه شنیدیم که مثلا یه دختری رو تیربارون کردن، بعدا رفتن نمیدونم یک کلقند و نمیدونم یه پول و یه چیزای به عنوان نکاح و هر چیزا دادن. خب ما میگیم اینا همش شایعه است و اصلا هیچ واقعیت نداره. آیا در قرآن بردهداری رد شده یا نشده؟ آیا بردهداری وجود داره؟ آیا داعش برده فروشی میکرد یا نمیکرد؟ و بر اساس در واقع قرآن عمل میکرد یا نه؟ یا القاعده یا همه اینا؟ خب وقتی که یک برده در واقع بردهداری هست و یک اسیر همه چیزش در واقع او کسی که اسیرش کرده صاحبشه، به ویژه زن که اصلا ارتش پایینی هم داره و صاحب کاملش مثلا اون طرف هست، حالا دیگه تجاوز زیر سواله میکنن یا نمیکنن؟ خیلی روشنه که این کارا رو میکنن در اختیار خودشون، رو بسته به شرایطشون و وضعیتشون همه اینا، ولی این مالکیت رو اینا دارن و ادعاش هم دارن و قرآنش هم اومده، بسته ایسا بحثی نیست که این کارا هستن. خب این جماعت جمهوری اسلامی هم که میدونیم همه یه مش لاتلوت وحشی، اصلا همه از واقعا از قهر تاریخ اومده، به این خاطر خب میتونستن این راحتی کارا رو کنن، اگه فرصتش میداشتن حتما توجیهش هم خود داشتن و این کار رو نمیکرد. درست. حالا شهاب جون، تجربه تو به عنوان یه زندانی سیاسی که چندین دادگاه رو تجربه کرده و حکم گرفته، این میدان قضاوت دادگاه متهم حمید نوری رو تو دادگاه استکهلم سوئد چطور ارزیابی میکنی؟ چرا جمهوری اسلامی تلاش میکنه موجودیت این دادگاه رو انکار کنه و در نظر گرفتن حقوق آدم مفلوکی مثل حمید نوری رو منفی اعلام بکنه؟ والا در مورد دادگاه اصلا میگم کلمه دادگاه رو، حتی در مورد رژیم شام که من رفتم یه تیکش هم براتون گفتم، اسم دادگاه رو واقعا نمیشه گفت، چون خیلی معیارهای ضعیفی وجود داره که بخواد، مخصوصا تو جمهوری اسلامی اصلا معیاری وجود نداره. اون معیارهایی که هست یه معیارهای مندرآوردیه، مثلا مربوط به حکومته، هر جوری که خودش صلاح ببینه یه فردی تصمیم برای صدها و هزاران آدم رو میگیره، برای جان آنها، مال آنها و همه چیزش، و این که اصلا معیار فاشیستی و به هر حال 100% انسانی. منتهی دادگاه این عباسی اینو نشون داد به ما
که واقعا حالا هرچند که خود این دادگاه هم اشکالاتی داره، ضعفایی داره و خودشون هم به این معترفند، میگن خب ما یاد میگیریم که به هر حال اشکالاتمون رو برطرف کنیم و نمیگن همه چیز کامله، ولی واقعا نشون داد که اگه یه نفر رو بخوان عادلانه محاکمه کنن و در واقع حکمی بهش بدن چقدر باید کار بشه. الان 2 سال دارن روی موضوع کار میشه، این همه شاکی اومدن، شاهد اومدن، این همه دلایل مختلف گفته شده، این حرفا چقدر به این متهم اجازه صحبت کردن میدن طوری که اصلا گستاخی میکنه، بالا پایین میپره، میمون بازی در میاره، ادا در میاره، مسخره میکنه، یعنی چقدری برای احساس راحتی میکنه. حالا انصافا به من توی دادگاه داره طرف میگه برادرت اعدام کردی، بیشرف، پس اصلا به جایی که معذرت میخوام اینطوری اصلا آدم میگه، به جایی که مثلا میدونه که من اصلا به هم میریزم، اصلا داغون میشم، برادرم عزیزم داره خود میشه دادی، تو رو الان میفرستیم پیش اون، اینم اینم همش میشه دادگاه من، حتی یک کلمه حق دفاع من نداره، تموم، برو اعدامی. و من توی من واقعیش اینه که تعداد زیادی فکر کنم 7 بار حداقل دادگاهی شدم، دادگاه های مختلف در مشهود زندگی، و هیچ کدوم اسمش دادگاه نبوده، همشون همینطوری یه چیزی از قبل تعیین شده توی ذهنشون یه حرف و کارا را انجام دادن. حالا خب زمان شاه یه تفاوتایی داشت، ولی هر اونم مشکلات خودش داشت، ولی این چیز یک درس بزرگی به ما داد، چون ما این آموزش رو نداریم و نداشتیم. یعنی خود منم حتی توی این دادگاه و توی این پروسه متوجه شدم واقعا اگه آدم دموکراسی خواه باشه و بخواد حقوق مردم رو به هر شکلی بخواد رعایت بکنه، خیلی قوانینش جدیه و خیلی چیزا رو باید رعایت بکنه. همینطور که در مورد نوری، تازه میگم این هنوز کامل نیست و دارن اینطوری رعایت میکنن، درس بزرگی برای ما. بله، یه مورد دیگه هم که توی دادگاه، توی اظهارات توی دادگاه گفتی، در پاسخ دادستانی نسبت به شخص عباسی و خنده هاش گفتی که حمید عباسی به شما میگه که انتقالی اوین هستی، بعد شما میگی که چرا، میگه بعدم معلوم میشه و یک لبخند میزنه، لبخندی که هم تو رو به شدت نگران کرد و تو ذهنت هم موند. اما این بار خودت به دادستانی گفتی که من میتونم خواهش کنم که از او بخواهید که اون لبخند همیشگیشو بزنه، و تو این حالت در واقع نگاه تلخی در درخواست تو از دادستان وجود داشت. چطور این موضوع رو میتونی برای بینندگان ما توصیف بدی؟ حالا 2 تا چیز من تو ذهنم بود که استفاده کنم. اول یه نکته رو بگم، من حقیقتش توی تناقضی بودم از این که سعی کنم اسم رفقام و سازمان و مثلا مسائلی که براشون گذشته و این حرف اینا رو استفاده کنن توی دادگاه، چون یه موقعیت خاص به ویژه خانواده دادخواهان همه اینا به هر حال چشم انتظارم، متوجه شدم جلو میگیرن. گفتم که خب پس میرم روی این که جمهوری اسلامی باید محاکمه بشه و حمید نوری هم یک مثلا عضوی از جمهوری اسلامیه، یک پادویه که برامونه، پس بذار او چیزایی که اینا در واقع جنایتایی که اینا کردن و خیلی آشکار بوده و من ازش بخشیش رو اطلاع دارم اونا رو من بگم، بعدن این که در رابطه با اسامی حرفا بالاخره توی بحث‌های مختلف میشه به صلاح به اونا اشاره کرد، چون این خیلی برجسته است، من باید انتخاب کنم. روی حساب اینو در واقع از قرار دادم که اگر فرصتم شد به او بقیه هم بپردازم. بعد اومدم که 2 تا چیز رو در نظر گرفتم، یکی که اومدم یه مثالی برای خودم درست کردم، گفتم که من مثلا تو فلان جای پاسدار رو دیدم با یه لباس شخصی، دفعه بعد تو جای دیگه، خلاصه 6 یا 7 بار اینو تکرار کردم تو جای مختلفی لباس شخصی. خب یواش یواش ذهنا برمیاد چرا من میگم لباس شخصی، بعد میرسونمش به اونجا که یه دفعه مقابل چیز قرار میگیرم، تو ذهن خودم حتی هست که این آدم مسنیه، ولی میام میبینم ای لباس شخصی همینه،
این حمید عباسیه یا همین نوریه. پس پشت لباس شخصی هایی که تو جامعه ما میشنویم حمید عباسی ها و حکومت ها وجود داره و این لباس شخصی ها همشون این حال داستان همین لباس شخصی لباس شخصی. خواستم در واقع با این مثال یه مقدار این مسئله رو به طور حاشیه‌ای توضیح بدم. دومم این که گفتید که در مورد دیدن چیز لبخندش، خب همیشه من اینو که تو چیزای پراکنده‌ای که گوش میدادم از محاکم و این حرف میدیدم که این لوده بازی در میاره، مسخره میکنه، میخنده و یه حرفا، در واقع دو تا چیز رو نشونه گرفتم. یکی که من خب این لبخندش رو من تأثیر گذاشته بود و توی حافظم مونده بود، یعنی لبخند تلخی که در واقع نگران میکرد آدم، این تو ذهنم مونده بود. خب من اونجا گفتمش دیگه توی پرونده، باید بالاخره اینو یه جوری اینجا مطرحش کنم. دومی که میخواستم بگم که خب آقای نوری تو که هم مسخره در بیاری، حالا نگاه من نگاهت میکنم ببینم بازم مسخره بازی در میاری، لبخند بزن. مخصوصا اصلا این کارو کردم، گفتم لبخند بزن، باورت نمیشه که چقدی آدم رفت تو هم عصبی شد. او آدمی که لودگی در میاره چقدر به هم ریخه نظر خود من، بعد چهره التماسگونی و ضعیفی داشت. خب من به آخرین پرسشم رسیدم، اونم اینه که با توجه به تجربه دادگاه سوئد و محاکمه متهمی با مشخصه حمید نوری، چه وظیفه‌هایی رو متوجه فعالان سیاسی و رسانه‌های متعهد در پیگیری امر دادخواهی در واقع میدونی؟ این که خیلی روشنه، یک وظیفه کلن ما داریم، اصلا این تو گردن ما هست، همیشه هم هست، تا وقتی که جمهوری اسلامی هست این وظیفه تو گردن ما هست، این خیلی روشنه، ما کوتاه هم نمیاییم، هر فرصتی هر موردی که پیش بیاد این هست. و این دادگاه نوری هم یه درس بزرگی برای شیوه در واقع محاکمه و در واقع رعایت حقوق انسان ها و مثلا آموزش برای دموکراسی بسیار به نظر من درس آموز بوده. مهم به نظر من حکم نیست که به این میدن، حالا چه حکمی بهش میدن دلایل مختلفی داره، ما هم اصلا نمیدونم کیه چی خواهد بود، ولی طول این دادگاه خیلی آموزش به ما داد و خیلی کمک کننده به در واقع آینده، برای آینده ما بود. از این نظر به نظر من بسیار بسیار موقعیت فوق‌العاده بود که من همون اول هم گفتم صد بارم به من میگفتن برو دادگاه، بر سوئد میرفتم، خاطری که میدونستم که طول این دادگاه و هر شاهدی فرق نمیکرد، همه شاهدا از زوایای مختلف بود، همه کارشون به هر حال مهم بود. خیلی ممنون شهاب جان، ممنون از توضیحاتت. با توجه به اینکه تازه‌ام از در واقع چند روز بیشتر نیست از دادگاه اومدی و خسته بودی، از اینکه وقت گذاشتی خیلی ممنونم و همینطور تشکر میکنم از تماشاگران و بینندگان تلویزیون راه کارگر که در این برنامه ما رو همراهی کرد. من از شما تشکر میکنم که این فرصت به من دادید بتونم با بیننده ها اینا صحبت بکنم. خیلی ممنون و خسته نباشید. ممنون، تا برنامه دیگر، بدرود.